امشب در 24 آمادگی جنگی آمریکا برای حمله به ایران. همزمان با افزایش تجهیزات نظامی آمریکا در منطقه، واشنگتن پیشنهاد مذاکره غیر مستقیم با تهران رو بررسی میکنه. نشست ویژه کابینه امنیتی در فرانسه برای بررسی تنش‌های تهران و واشنگتن در آستانه سفر قریب الوقوع وزیر خارجه اسرائیل به پاریس. و تغییر مسیر متحد کلیدی دونالد ترامپ، گزارش‌ها از احتمال خروج ایلان ماسک از دولت آمریکا. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. آکسیوس میگه کاخ سفید در حال بررسی پیشنهاد ایران برای مذاکرات غیر مستقیم هسته‌ای با میانجیگری عمانه. این در حالیه که پنتاگون با اعزام نیروها و بمب افکن‌های بیدو به منطقه برای اقدام نظامی احتمالی در صورت تصمیم ترامپ آماده میشه. در همین حال روزنامه هارتز اسرائیل گزارش داده ارتش آمریکا در یک ماه گذشته بیشترین حجم تجهیزات نظامیش رو از زمان آغاز جنگ غزه در خاورمیانه مستقر کرده. بنا به این گزارش تجهیزات نظامی آمریکا شامل اسکادران‌های جنگنده، بمب افکن‌های رادارگریز و سامانه‌های پدافندی در نزدیکی ایران و یمن. هارتز میگه این اقدام همزمان با افزایش 50% پروازهای ترابری آمریکا در منطقه و نزدیک شدن به مهلت 2 ماهه تعیین شده توسط دونالد ترامپ برای توافق درباره برنامه هسته‌ای ایرانه. در همین حال وزیر خارجه ایران در تماس تلفنی با همتای هلندیش بر عزم تهران برای حل و فصل مسئله هسته‌ای از طریق مذاکرات غیر مستقیم و از موضع برابر تاکید کرده. عباس عراقچی گفته شرط برگزاری چنین مذاکراتی ایجاد فضای سازنده و دوری از تهدید، ارعاب و باشگاهی. عراقچی گفته اظهارات تهدیدآمیز مقامات آمریکایی علیه ایران غیر قابل قبوله و هشدار داده جمهوری اسلامی هر گونه تعرضی رو با سرعت و قاطعیت پاسخ میده. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، از یک طرف می‌بینیم که آرایش نظامی در منطقه کاملا داره متحول میشه، از طرف دیگه به نظر میرسه که هنوز دریچه‌ای هرچند شاید کوچک از احتمال مذاکره غیر مستقیم و ایران و آمریکا از طریق عمان وجود داره. فرداده اگر که نگاه آقای ترامپ به خاورمیانه رو متوجهش باشیم می‌بینیم که این دو تعارضی با هم ندارند. خبره که رسیده از افزایش تجهیزات و تسلیحات نظامی ایالات متحده در منطقه تایید شده است. ما روز گذشته صحبت‌هایی از سمت وزارت دفاع داشتیم. وال استریت ژورنال مقاله منتشر کرده، اشاره کرده به اینکه چه تجهیزاتی به اونجا منتقل شده، از جمله باتری‌های پاتریوت رو ایالات متحده منتقل کرده به منطقه. هآرتز هم گزارش رو منتشر کرده. خبر از این داده که در ماه مارس که اواسط اسفند میشه، 2 روز پیش مارس تمام شد، در اون بازه زمانی 50% هواپیماهای ترابری ارتش آمریکا تردد بیشتری در منطقه داشتن. یعنی همه اینها رو ما داریم میشنویم، میدونیم که آرایش نظامی ایالات متحده در منطقه داره افزایش پیدا میکنه. فقط مسئله دیگو گارسیا نیست که اونجا میدونیم که تانکر هواپیماهای سوخترسان وجود داره، میدونیم که B-2های ایالات متحده اونجا مستقر شده، بین 6 تا 9 B-2 بنابر منابع مختلف که البته همگی منابع هم در واقع اطلاعات از منابع همگانی اوزینت داره منتشر میشه. به جز اون در عربستان سعودی میدونیم که A-10های خودش رو تصمیم میکنم F-35های خودش رو به اونجا منتقل کرده، در اردن A-10های خودش رو برده، در جاهای دیگه در قطر به همین ترتیب، در بحرین، در کویت به همین ترتیب. میدونیم که در مجموع در منطقه ایالات متحده حضور نظامی خودش رو داره افزایش میده. این از یک طرف. حالا بحث دیپلماسی، بحث مذاکره، آقای ترامپ از ابتدای امر هم مسیری که ترسیم کرد پیش روی دولت خودش و برای جمهوری اسلامی این بود که من مایل هستم با شما مذاکره بکنم، مایل هستم که یک توافق دست پیدا بکنم که اگر چنین نشه گزینه دیگری رو انتخاب خواهم کرد یا به زبان آقای ترامپ
اتفاقات بدی برای جمهوری اسلامی خواهد افتاد. هر دو داره آماده میشه. اینجا در کاخ سفید هر دو گزینه برای دولت ترامپ جدی هست. مسئله نظامی آمادگی میخواد که این آمادگی داره انجام میشه. از طرفی مسئله دیپلماسی رو وبسایت خبری آکسیوس گزارش رو منتشر کرده به نقل از دو منبع آگاه در کاخ سفید که اونها میگن که این بحثی که جمهوری اسلامی میکنه به شکل مداوم در این چند روز ما شنیدیم، رنگ و وارنگ مقام‌های جمهوری اسلامی صحبت از مذاکره غیر مستقیم میکنن و میگن که عملی هست. الان در کاخ سفید اینها دارن به گزینه مذاکره غیر مستقیم جدی فکر میکنند، ببینند که جمهوری اسلامی چه چیزی داره عرضه میکنه. حالا عنوانش مذاکره غیر مستقیم باشه، میانجیش عمان باشه، اینها برای ایالات متحده تفاوتی رو ایجاد نمیکنه. چند روز پیش هم با هم صحبت کردیم که مسئله اینه که ایالات متحده به اون اهدافی که نقطه گذاری کرده برسه، اینکه جمهوری اسلامی به کل غنیسازی رو بگذاره کنار، اینکه قبول بکنه بر برنامه موشکی خودش، به احتمال زیاد موشک‌های بالیستیک، شاید بر کلیت برنامه موشکی خودش محدودیت بگذاره، به اینکه نیابتی‌ها رو دیگه نخواد در منطقه حمایت بکنه. اینها اهدافیه که ایالات متحده به دنبالشه. حالا وسیله میتونه مذاکره غیر مستقیم باشه یا مستقیم باشه یا غیر مستقیم، عمان باشه، امارات متحده عربی، تفاوتی نمیکنه. اون هدف و اون مقصد است که برای دولت آقای ترامپ اهمیت داره. در این حال ما داریم تحرکات دیگری رو هم میبینیم. یعنی اگر که یه ذره افق دید رو باز بکنیم، اروپا رو نگاه بکنیم، در اروپا هم امروز اتفاقات جالبی افتاده. وزیر خارجه فرانسه بعد از یک جلسه خارق العاده با کابینه دفاعی که آقای مکرون داشته صحبت کرده راجع به ایران و برای اولین بار هست که در طول سالیان کشور فرانسه داره حرف از برجام میزنه و حرف از گزینه نظامی میزنه. آقای برو میگه که در رابطه با برجام، در رابطه با مسئله هسته ایران، اگر به جایی نرسیم، اگر توافق جدی صورت نگیره، بحث استفاده از گزینه نظامی تقریبا غیر قابل اجتناب هست یا اجتناب ناپذیر هست. این صحبت بی سابقه است از سمت یک مقام فرانسوی در رابطه با برجام. یعنی شما وقتی راجع به مسئله هسته‌ای صحبت می‌کنی بخوای تاش برسی به مسئله نظامی، این از سمت فرانسه مسئله مسبوقه به سابقه نیست. آقای برو میگه که ما در 10 سال گذشته سعی کردیم که به این سمت نریم برای اینکه گزینه نظامی بی‌ثباتی در منطقه ایجاد میکنه. ما تلاش کردیم اینور نریم ولی داره اتفاق میفته. چرا جلسه رو در فرانسه تشکیل دادن؟ نگرانی ها به خاطر تنش بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی، نگرانی ها به خاطر مسئله هسته ایران هست که الان در اروپا همین اتفاق رو رقم زده. آقای روبیو امروز تا چند ساعت دیگه سوار هواپیما میشه، قراره به بروکسل بره با وزرای خارجه عضو ناتو صحبت بکنه. اونجاست 2 تا 4 آوریل، یعنی فردا تا 3 روز آینده قراره که با وزرای خارجه فرانسه، بریتانیا و آلمان هم صحبت بکنه. اونها میخوان راجع به ایران با آقای روبیو صحبت بکنن. این تحول هم پس ما از اروپا داریم. از طرفی در اروپا جمهوری اسلامی هم داره تلاش خودش رو با طرفای اروپایی میکنه. اون تماس تلفنی که با آقای فلدکمپ از همتای آقای عراقچی هست در هلند مؤید این مسئله است. آقای عراقچی در تماس تلفنی در ادامه همین کاری که این 2-3 روز داره انجام میده گفته که ما مقید هستیم به بحث هسته‌ای و زیر تهدید نمیخوایم صحبت بکنیم. در واقع اون نقطه نظری که جمهوری اسلامی داره که معتقده که ما به سمت بمب هسته‌ای نرفتیم. روز گذشته آقای عراقچی در ایکس چیزی که نوشته بود مؤید همین مسئله بود، با زبان بسیار نرم نوشته بود که ما به دنبال بحث هسته‌ای نیستیم و همیشه به این تعهد خودمون به موجب برجام پایبند بودیم. از قضا خانم گبرد از اطلاعات ملی آمریکا هم این رو قبول میکنه که ما به دنبال هسته‌ای نبودیم. در تماس تلفنی با همتای هلندی باز اینو تکرار کرده، باز میگه ما زیر تهدید صحبت نمی‌کنیم. جمهوری اسلامی هم داره تلاش خودش رو میکنه. روز گذشته علی لاریجانی گفته بود که اگر که بخوان به ما حمله کنن ما میریم دنبال بمب هسته‌ای. امروز آقای جوانی معاون سیاسی سپاه این حرفای علی لاریجانی رو زده و میگه که اگر بخواید به ما حمله بکنید ما میریم دنبال بمب هسته‌ای. یعنی جمهوری اسلامی تهدیدش رو که
که دیگه ساختن بمب هسته‌ای که بالاتر نیست، اون رو داره به اوج خودش میرسونه. تحولات بسیار زیاده. فقط در انتها یک شمای کلی اگر بخوام بدم از آنچه که در تینک تانک ها در اندیشکده های اینجا میگذره، فارین افیرز یک مقاله رو فرداد منتشر کرده که جالب هست. این بحث هم در ادامه همین اخباری که داریم راجع بهش صحبت میکنیم میگنجه. این مقاله عنوانش است راه باریکی به یک خاورمیانه جدید. نویسنده مقاله دانا استرول هست که قبلتر خیلی قدیم در سنا در کمیته روابط خارجه کار میکرده، بعدتر در دولت بایدن در وزارت دفاع مسئول امور خاورمیانه بوده، الان هم در انستیتوت واشنگتن برای خاورمیانه کار میکنه. کسیه که معروف به طرفدار دیپلماسی بودن، کسیه که متعهد به راه حل دیپلماتیک، کسیه که راه حلش برای منطقه فرار از جنگ، حل کردن تنش ها از طریق تنش زدایی هست. یک مقاله نوشته و میگه جمهوری اسلامی الان در ضعیف‌ترین حالت ممکنه و باید دولت ترامپ راهی رو پیدا بکنه که تمام بکنه و راه رو برای خاورمیانه جدید باز بکنه. این هم چیزی است که در اندیشکده ها داره میگذره. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون از داخل کاخ سفید، از اتاق کنفرانس مطبوعاتی کاخ سفید با ما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن با ما. آقای طالبلو، اگر واقعا به سمت جنگ نریم، به نظر میسه تنها دریچه دیپلماسی که باقی مانده دست کم از موضع جمهوری اسلامی مذاکره غیر مستقیم هست و به احتمال زیاد به واسطه عمانی ها. چقدر فکر میکنید که ممکنه دولت ترامپ چنین چیزی رو بپذیره؟ چون اگر صرف مذاکره یک هدفی داره و اون احتمالاً عدم دسترسی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای هست، چه تفاوتی خواهد کرد اگر در یک اتاق در کنار عباس عراقچی بشینن یا در کنار دیپلمات‌های عمانی؟ ممنونم از دعوت شما فردا خان. ببین، سوال خیلی خوبیش و بستگی داره به زمان دیگه. اگه دولت آمریکا و به خصوص خود دونالد ترامپ میخوان یه سود کوتاه مدت داخلی سیاسی ببرن بر اینه که بگن ما جمهوری اسلامی رو مخصوصا این نظام رو آوردیم سر میز مذاکره برای مذاکره چهره به چهره یا رو در رو، خب شاید پادرمیونی کنن، پافشاری کنن، بگن نه به این پاسخ یا به عبارت دیگر با دست بزنن کنار، با پا بکشن جلو مدل جمهوری اسلامی که به طرح اول که در اون نامه اوایل ماه مارس که خود دونالد ترامپ گفته بود، یعنی دعوت کرده بود جمهوری اسلامی رو به مذاکرات مستقیم راجع به برنامه هسته‌ای، شاید اون یک دلایلی باشه واسه نه گفتن یا رد کردن. ولی دولت دونالد ترامپ هم داره این موضوع ایران رو سنگین سبک میکنه و هزینه زیاد سیاسی هم مایل نیست که بپردازه برای پرونده هسته‌ای ایران، در حالی که خب منطقه رو داره بیشتر تجهیز میکنه به سلاح‌های سنگین آمریکا، داره قدرت بازدارندگی آمریکا رو در منطقه بیشتر میکنه. ولی این هم اینه که خب شاید میخواد یه خورده زمان بخره، میدان رو باز کنه برای اون مکانیزم ماشه در رابطه با سازمان ملل یا به عبارت دیگر اون اسنپ بک اروپا، و شاید هم منتظر جمهوری اسلامی یک خطای دیگه دست به یک خطای دیگه بزنه. شاید مثلا جمهوری اسلامی قبل از کشیدن اون مکانیزم ماشه برنامه هسته‌ای خودش رو افزایش کنه، یا شاید یه حملات مستقیم علیه اسرائیل یا علیه یه پایگاه دیگه‌ای رخ بده. شاید دونالد ترامپ منتظر چنین چیزیه که جمهوری اسلامی رو در نقطه ضعف عمیق‌تر بذاره و بر اساس اون محور بره سراغ مذاکرات مستقیم. چه کسی هست به نظرتون که در کاخ سفید باید اون سیگنال نهایی رو بده که آیا مذاکرات غیر مستقیم رو بپذیریم یا نه؟ آیا خود رئیس جمهور هست یا کسانی دیگری مثل وزیر خارجه یا مشاور شورای امنیت ملی؟ مهمترین درسی، و این نظر شخصی من البته، ولی مهمترین درسی که ما میتونیم از ترم اول آقای دونالد ترامپ بگیریم اینه که خود ایشون در تیررأس این تصمیم گیری هاست. مثلا رسانه ها، دیپلمات ها، اندیشکده ها در ترم اول بیشتر به بروبیاها نگاه میکردن، به وزیر خارجه، به مشاور امنیت ملی، به تکیه اون دولت به یه سری دولت های حامی خارجی کلاسیک آمریکا در منطقه. ولی اینا مثلا بحث های حاشیه‌ای بود. از اول دونالد ترامپ گفته بود که دنبال یه راه حل دیپلماتیک بود. از اول هم پادرمیونی مستقیم و غیر مستقیم در ترم اول از طریق اروپایی‌ها و گاهی هم از طریق منطقه و گاهی هم از طریق همپیمانان دور، مثلا در خود شرق آسیا مانند ژاپن، یعنی
اون دولت تحت اون آقای شینزو آبه سعی کرد یک میانجیگری، کسی رو پیدا کنه، یک کشور ثالثی رو پیدا کنه که یک پاردرمیونی ایجاد کنه و ما خطای تحلیلی میکنیم اگه خود این حرفای دونالد ترامپ رو کمرنگ بکنیم و کمتر و اون رنگ ایشون رو کمرنگ کنیم در تصمیم گیری نهایی دولت خودش و فقط رجوع کنیم به حرفای خود آقای ویتکاف یا به خود حرفای آقای مایک والتز. آرایش نظامی رو که نگاه میکنید در نقاط مختلف خاورمیانه و همطور فراتر از اون در اقیانوس هند چه تصویری بهتون میده؟ آیا در چند قدمی جنگ هستیم یا هنوز به نظرتون دریچه‌ای برای دیپلماسی بازه؟ چندین تصویری به دست میاد. خب دولت آمریکا سعی کرده به طول این سالها این سنگری که داره در منطقه، اون پوزیشنی که داره در منطقه، هم برای حمایت از حامیان کلاسیک خودش، هم پیمانان خودش، یک روحیه‌ای به اونا بده، یه خود اونا رو تقویت کنه، مخصوصا پس 7 اکتبر اسرائیل و نگرانی دولت اسرائیل. همزمان هم یک جوابی داشته باشه واسه این توافق‌های دیپلماتیکی که ما دیدیم در این کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس، مخصوصا دولت عربستان در رابطه با جمهوری اسلامی. ولی همزمان هم دنبال واقعا تقویت این سیستم کلی بازدارندگی. یعنی وقتی شما میشنوید که چندین عدد هواپیمای سنگین به اصطلاح stealth B2 دارن میرن سمت منطقه، خب این کاملا سیگنال کاملا متفاوتیه با اینی که هواپیمای B52 که حدوداً 50-60 الی 70 سالشونه میره سراغ اون منطقه. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن دی سی با ما. همطور که پیشترم اشاره کردم، رئیس جمهوری فرانسه نشست ویژه‌ای با حضور وزرای کلیدی و کارشناسان امنیتی این کشور برگزار کرده تا وضعیت برنامه هسته‌ای تهران و همینطور تنش‌های فزاینده جمهوری اسلامی با آمریکا رو بررسی کنه. رویترز به نقل از 3 منبع گفته این جلسه فوق‌العاده در واکنش به نگرانی پاریس و دیگر متحدان اروپایی آمریکا نسبت به احتمال حمله هوایی آمریکا یا اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای ایران در صورت عدم حصول توافق سریع برگزار شده. در پایان جلسه وزیر خارجه فرانسه گفته اگر توافقی با ایران حاصل نشه، رویارویی نظامی تقریباً اجتناب ناپذیر به نظر میرسه. ژان نوئل بارو گفته فرصت دستیابی به توافق هسته‌ای با ایران محدوده. در همین حال بنابر گزارش‌ها دیپلمات‌های اروپایی امیدوارند در حاشیه نشست وزرای خارجه ناتو در بروکسل با مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا درباره ایران گفتگو کنند. همکارم نیلوفر پور ابراهیم جزئیات بیشتری از این نشست میگه. رویترز و خبرگزاری فرانسه به نقل از دیپلمات‌ها گزارش دادند که امانوئل مکرون روز چهارشنبه در کاخ الیزه میزبان جلسه شورای دفاعی کابینه این کشور بوده. جلسه بسیار مهم که به ندرت در موارد خیلی خاص با حضور وزرایی مثل وزیر دفاع و وزیر خارجه و مشاوران امنیتی و دفاعی اونها تشکیل میشه. کاخ الیزه هنوز جزئیات این جلسه رو منتشر نکرده، اما اونطور که خبرگزاری فرانسه به نقل از دیپلمات‌ها گزارش داده قرار بوده در مورد پرونده هسته‌ای ایران، فعالیت‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی از جمله در یمن و همینطور امنیت کشتیرانی در دریای سرخ گفتگو بکنند. این جلسه در شرایطی داره برگزار میشه که نگرانی‌ها و بحث‌ها در مورد تنش بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی بالا گرفته. بحث و نگرانی‌ها از احتمال حمله نظامی ایالات متحده به تأسیسات نظامی و هسته‌ای جمهوری اسلامی و کشورهای اروپایی در این مورد نگرانند، چون اونها با وجود اینکه ایران رو یک خطر بزرگ میدونن، فعالیت‌های هسته‌ایش رو بسیار خطرناک ارزیابی میکنن، اما با گزینه نظامی موافق نیستن و معتقدند که باید این موضوع رو از طریق گفتگو با ایران حل کرد یا فشار بیشتر بر جمهوری اسلامی و نه از طریق گزینه نظامی. از طرف دیگه
بحث در مورد گفتگوی احتمالی مستقیم یا غیر مستقیم بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی هم مطرحه که در اون مورد هم این احتمال وجود داره که یک بار دیگه مثل اوکراین کشورهای اروپایی از اون کنار گذاشته باشن. در چنین شرایطیه که این جلسه کابینه دفاعی برگزار شده، احتمالاً چنین موضوعاتی در موردش بحث و گفتگو شده. میدونیم که مارکو روبیو وزیر خارجه ایالات متحده برای دیدار و گفتگو با وزرای خارجه عضو ناتو به بروکسل قرار سفر بکنه و وزرای خارجه فرانسه، بریتانیا و آلمان امیدوارم بتونن در حاشیه این نشست گفتگوی جداگانه‌ای رو با آقای روبیو درباره ایران داشته باشن. نیلوفر پور ابراهیم گزارش میداد. همزمان در ایران معاون سیاسی سپاه گفته در صورت عملی شدن تهدیدها علیه برنامه هسته‌ای، جمهوری اسلامی در دکترین دفاعی و ماهیت برنامه هسته‌ایش تجدید نظر میکنه. به گفته یدالله جوانی معنای این تجدید نظر بسیار روشنه. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت و مهرداد قاسم فروز نامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا به ما پیوستن. آقای سعدزاده، فکر میکنم برای همه معناش خیلی روشن هست، اما به نظرتون آیا الان زمانی هستش که تهران اون تصمیم بسیار حساس رو بگیره و تصمیم سیاسی رو در واقع برای ساخت سلاح هسته‌ای؟ اصلا زمان از جمهوری اسلامی رو طلب میکنه. اگر این کار رو نکنه آینده جمهوری اسلامی نامعلوم هست. حتی بعضی ها حدس میزنن در پایان تابستان چیزی به نام جمهوری اسلامی دیگر وجود نخواهد. یعنی تا این حد میره. اما در مورد جلسه پاریس واقعیت این است که جمهوری اسلامی یه مشکل دیگری هم داره. در گذشته اینکه آقای مکرون جلسه گذاشته، در گذشته اینجوری بود که اروپا تا حدودی نقش میانجی داشت و سعی میکرد روی آمریکا تاثیر بذاره و جریانها رو از طریق مذاکره پیش ببره. طرفدار مذاکره پنهانی هم بود، مذاکره غیر مستقیم هم بود، با ایران کنار می آمد. ولی الان رابطه اروپا با ایران خیلی خراب شده، هم آلمان، هم بریتانیا و هم فرانسه. این یک مشکل اروپا. مشکل دوم اروپا، اون چیزی ما در جنگ اوکراین میبینیم، این است که چندان تاثیرگذار بر تصمیمات ترامپ نیستن. بنابراین این جلسه‌ای که آقای مکرون گذاشته در حقیقت برای اروپایی‌ها میخواد یه راهی باز کنه، یه راهی پیدا کنه که ما چه کنیم اگر این تنش بین ایران و آمریکا بالا گرفت و ما هم درست مثل اوکراین نتونیم روی آمریکا تاثیر بذاریم، آمریکا سیاست خودش رو انجام خواهد داد. بنابراین این بنبستی است که تا حدودی اروپا درش هست. بنبست دیگری وجود داره، بنبست ایران هست از نظر شکل. شما به خاطر دارید، به خاطر یه تلفنی که آقای روحانی با اوباما انجام داده بود و یا با قدم زنی که آقای ظریف با وزیر امور خارجه آمریکا انجام داد در ژنو، چه ولولایی در ایران برپا شد. یعنی در حقیقت برای شخص خامنه‌ای مشکل هست مذاکره مستقیم و برای شخص ترامپ برعکس تنها راه مذاکره مستقیم است، چون ترامپ احتیاج به تصویر داره، احتیاج به عکس داره، احتیاج داره که به جهان نشون بده که من موفق هستم. همچنین هم در مورد پوتین این کار رو میخواد انجام بده، هم در گذشته در مورد رهبر کره شمالی این کار رو انجام داد که حاضر باش قدم زد. مایل هست که با یکی از رهبران ایران قدم بزنه، حرف بزنه، دست بزنه پشت سرش و به جهان نشون بده و به طرفدارانش در آمریکا نشون بده که ببینید من جمهوری اسلامی رو وادار کردم. من در قاموس آقای خامنه‌ای چنین چیزی اصلا غیر قابل تصور است. این یه بنبستی است که ایجاد شده. بعضی هم در خود ایران تشخیص دادن. به خاطر همین است که علی مطهری گفته که نخیر، ما باید از این بنبست در بیایم. ما نه تنها میتونیم با آمریکا مستقیما مذاکره کنیم، بلکه ما میتونیم که حتی رابطه با آمریکا برقرار کنیم. اینه که ما هنوز نمیدونیم جمهوری اسلامی چه کار میخواد بکنه یا شخص خامنه‌ای میخواد چه کار بکنه، چون مثل این که پزشکیان چندون تصمیم گیری نیست و اون صحنه‌ای هم که درست شده واقعا صحنه جنگه. الان من در ایندیپندنت انگلیسی میخوندم که 1/3 بمب‌افکن‌های آمریکا در دیگو گارسیا جمع شد و همه هم میگن که این بعد از سخنرانی آقای ترامپ بود که گفت ما
ایران رو بمباران خواهیم کرد. از طرف دیگه ترامپ شروع کرده به طور وسیع به حوثی‌ها حمله می‌کردن که در عین حال این امکانات رو هم از حوثی‌ها بگیره که اگر به ایران حمله کرد حوثی‌ها بخوان دست به عکس‌العمل نشون بدن. از طرف دیگه خیالش هم راحت هست که دیگه نه عکس‌العملی از جانب حزب الله خواهد بود، چون همونطور که خبرنگارتون گفت ایران در ضعیف‌ترین موقعیت ممکن از زمان ایجاد جمهوری اسلامی تا کنون. آقای قاسم‌فر، اروپایی‌ها شاید تا اندازه‌ای کمتر روس‌ها همیشه در تنش‌های بین واشنگتن و تهران نقش مهمی بازی کردند. تا اندازه زیادی انصافاً همیشه اروپایی‌ها سعی کردن تنش‌ها رو کاهش بدن. اما الان به گمانم حرف وزیر خارجه فرانسه مهم هست که میگه اگر توافقی با تهران حاصل نشه رویارویی نظامی اجتناب ناپذیره. آیا این به این معناست که اروپا یا دست کم بخشی از اروپایی‌ها خودشون رو آماده این رویارویی کردن؟ واقعا وضعیت رابطه جمهوری اسلامی با اروپا خیلی متفاوته با مثلا 10 سال گذشته یا زمانی که مذاکرات برجام شروع شد. اون زمانی بود که یه دولتی در ایران سر کار بود که به هر حال تونسته بود این رو به کشورهای غربی یا اروپایی بفروشه که آمده برای گفتگو یا شرایط رو میتونه کنترل بکنه به نفع وضعیت بهتری در منطقه. اما ما در تحولاتی که در چند سال گذشته داشتیم به خصوص سر مسئله اوکراین، رابطه اروپا و جمهوری اسلامی به حدی بحرانیه که الان اروپا در واقع جمهوری اسلامی رو هرگز بخشی از راه حل نمیدونه، یعنی هیچ بخشی از جمهوری اسلامی رو بخشی از راه حل نمیدونه و به تمامی جمهوری اسلامی رو یک مسئله میبینه و این شاید یکی از نقاط مشترکی هست که بین دولت ترامپ و اروپا ما الان میبینیم. بین اروپا و آمریکا هم مسائل زیاد هست ولی بر سر یک مسئله خیلی تفاهم وجود داره، اونم مسئله ایران در شرایط فعلی. به گمانم به هر حال اروپا طبق سنت همیشگی که داره سعی خواهد کرد، تلاش‌هاشو خواهد کرد در حد دیپلماسی که تا اونجایی که میتونه مسئله را نه از طریق تنش بلکه از طریق آرامتری با گفتگو پیش ببره. اما همین اروپا هم در چند ماه آینده در معرض یک انتخاب هست، اونم اسنپ بک، شرایطی که اروپایی‌ها وارد مکانیزم ماشه رو باید فعال بکنن و چاره‌ای ندارن اگر که ایران و آمریکا و اسرائیل در واقع به نتیجه‌ای نرسه مسئله اتمی جمهوری اسلامی در مذاکره ایران و ایران و آمریکا و مذاکره سر نگیره. اون موقع لایه بعدی هست و حتی اگر آمریکا و اسرائیل عمل نظامی نکنن، در واقع حمله نظامی نکنن، باز یک لایه دیگری هست که اون اروپا است و اروپا باید ازش استفاده بکنه. بنابراین من به گمانم الان اروپا کاملا در شرایطی هست که هیچ حمایتی از جمهوری اسلامی نمیکنه. احتمالاً از همه شروط اروپا، از همه شروطی که ایالات متحده برای جمهوری اسلامی تعیین کرده پشتیبانی خواهد کرد و در این باره کاملا با ایالات متحده هماهنگ خواهد. آقای صدرزاده، شما موضع اروپایی ها رو چطور می‌بینید در مورد مسئله بسیار حساس‌تر و نزدیکتر به مرزهاشون مثل اوکراین که تازه همراه و همدل هم با کیف بودند نتونستن چندان در مقابل رویکرد جدید آقای ترامپ مقاومت بکنند؟ در مورد ایران که به نظر میرسه کم و بیش هم فکر هم هستند با واشنگتن. کاملا هم فکر هستند، به خصوص این که مسئله دخالت ایران در اوکراین در حقیقت با موجودیت اروپا بازی میکنه. یعنی اروپا جنگ در اوکراین رو جنگ خودش میدونه در حقیقت، یعنی میدونه که اگر پوتین در اوکراین پیروز شد در اوکراین باقی نمیمونه، جلوتر خواهد آمد. بنابراین تمام سعی اروپا این هست که نگذاره پوتین در جنگ اروپا پیروز بشه و از اونجایی که میبینه ایران با سرسختانه با تمام امکاناتی که داره، حالا امکاناتش زیاد نیست ولی با همین امکاناتی که داره از نظر نظامی در کنار پوتین ایستاده. یعنی این پهپادهایی که دائما هر روز تقریبا در اوکراین فرود میاد و منابع انرژی اوکراین رو در حقیقت نابود میکنه، بخشش از ایران میاد. این رو اروپایی ها میبینن، به خصوص آلمانی هایی که بزرگترین تامین کننده سلاح و کمک مالی به اوکراین هستن، چون میدونن که فاصله اوکراین و آلمان چندان زیاد نیست و به همین علت آلمانی ها به این شدت در این جنگ فعالیت میکنن و به همین علت هم رابطهشون با ایران بسیار بسیار قطع شده. الان ما تقریبا رابطه دیپلماتیک بین ایران و
آلمان وجود دیگه نداره. یعنی در حقیقت کنسولگری ایران در فرانکفورت بسته شده، در مونیخ بسته شده، تمام کنسولگری ها بسته شدن. فقط از نظر سمبولیک یک تعداد کوچکی از دیپلمات ها در سفارت ایران در فنلند هستن. اونها هم محدودیت بسیار زیادی دارن. یعنی در حقیقت سطح روابط دیپلماتیک ایران و آلمان به نازلترین سطحش رسیده. کم یا بیش همین سطح نازل هم با بقیه کشورهای اروپایی هست. شما تا به حال از زمان که آقای پزشکیان سر کار آمده تا به حال اصلا مسافرت رسمی از طرف وزرای ایران به اروپا ندیدید، چون اروپایی ها چنین رابطه رو نمیخوان با ایران داشته باشند و خواهان این هستند که لااقل در مورد اوکراین ایران سیاستش رو عوض کنه. در مورد برنامه اتمی هم به همچنین. ولی یک کلمه هم در مورد روسیه بگم. مثل این که روس‌ها هم میدونن که یک حمله احتمالاً در پیش هست، چون همین الان من خوندم یک ساعت پیش که سخنگوی آقای پوتین گفته که اگر حمله‌ای نباید به ایران بشود، این حمله اگر بشود برای کل منطقه خطر داره. ولی از نظر محتوا مخالفتی نکرده. یعنی در حقیقت اعتراض روسیه هم به این حمله یک اعتراضی درباره عواقب این حمله است و نه اینکه نباید حمله کرد و غیره. اینی که مثل این که کنار آمدن آقای ترامپ با پوتین هم در مورد اوکراین یه جوری مسئله ایران هم جزش بوده که به ترامپ یه جوری آزادی عمل تا حدودی میده و فکرش ظاهراً از دست ترامپ از دست پوتین راحت. آقای قاسم فراغی سعدزاده به موضوع اوکراین اشاره کرد و نقشی که جمهوری اسلامی به خصوص به واسطه ارسال پهپادهاش به روسیه در این جنگ داره بازی میکنه و مسائل دیگری هم هست طبیعتاً به جز جنگ اوکراین، مثل اقدامات تروریستی در داخل خاک اروپا، بمبگذاری‌های نافرجام، تلاش برای ترور شهروندان ایرانی یا ایرانی اروپایی در داخل خاک اروپا. نمیخوام حالا از لفظ تپه استفاده بکنم، ولی به نظر نمیرسه پل سالمی جمهوری اسلامی بین خودش و اروپایی ها باقی گذاشته باشه. نه واقعا جمهوری اسلامی، ببینید اروپایی ها قبلا همین پرونده های گشوده رو داشتند، اما همیشه روی تغییرات لحظه آخر جمهوری اسلامی یا اینکه وارد یک بازی مسالمت‌آمیز با جهان غرب بشه حساب باز کرده بودن، به خاطر اینکه سنت در واقع دیپلماسی اروپایی اساساً حمایت از بحران یا حمایت از جنگ نیست و تلاشش بر این است که آبی بپاشه بر آتش‌های جنگ‌های منطقه‌ای. به هر حال در آنچه که در دیپلماسی عمومی اروپا ما میشناسیم، مسائل پشت پرده خب بحث‌های دیگری است. اما در مورد جمهوری اسلامی واقعا هیچ نقطه‌ای الان وجود نداره. شما الان ببینید آخرین دولتی هم که جمهوری اسلامی بر سر کار آورد که قرار بود مثلا فاز گفتگو رو به گشایه در ارتباط با کشورهای دیگه و بحران‌ها رو کم بکنه، عملاً آقای خامنه‌ای او رو در فاصله بسیار کوتاهی تبدیل کرد به همان چیزی که همه انتظار داشتن که بشود، یعنی فقط تکرار صدای رهبر جمهوری اسلامی که الان از جنگ میگوید و در واقع از فرماندهان سپاه. ببینید جمهوری اسلامی همه فرصت‌هاشو در ارتباط با اروپا که از دست داده، هیچ در ارتباط با غرب و آمریکا و جهان از دست داده، همه فرصت‌هاشو در منطقه از دست داده، همه فرصت‌هاشو در رابطه خودش با مردم خودش هم از دست داده، همه فرصت‌هاشو حتی در ارتباط با نیروهای مصلح درونی خودش که در پی کشدار کردن عمر او بودند، مثلا جریان اصلاحات، هم از دست داده. در واقع جمهوری اسلامی با رهبری علی خامنه‌ای استاد از دست دادن فرصت‌های خودش در همه ارتباط‌ها بوده. الان در نقطه صفر قرار داره. وگرنه شما الان ببینید آرایش جنگی که امریکا گرفته بسیار روشنه، ولی در این شرایط می‌بینید که یکی مثل علی جوانی میاد درباره مسلح شدن جمهوری اسلامی به هسته‌ای سخن میگه، یا علی لاریجانی. حالا فارغ از این که اساساً جمهوری اسلامی اصلا فرصت این رو نخواهد داشت که از اورانیوم 60% برسه به ساخت بمب، آزمایش بمب، سوار کردن اون روی موشک و تبدیل کردن این به یک تهدید. به گمان من پیش از همه اینها آمریکا برنامه‌اش رو اجرا خواهد کرد. توجه بکنید که الان آمریکا B2هاش در واقع آورده در منطقه، یعنی هواپیماهایی که به طور مشخص برای زدن سنگرهای بتونی و عمیق طراحی شدن این بمب‌هایی که B2 حمل میکنه، یعنی همون فوردو و نتنز. و در عین حال
در 2 تا ناو هواپیمابر خودش رو در منطقه نگه داشته. از طرفی اسرائیل هم در منطقه به شدت آماده هست در هماهنگی با آمریکا یک عملیاتی رو انجام بدن. من به گمانم وضعیت به این سو خواهد رفت که اگر علی خامنه‌ای همینطور که تا الان از دست داده فرصت رو، بقیه فرصت رو هم از دست بده، ما به زودی شاهد این خواهیم بود که در یک عملیات برق‌آسا و ظرف 2-3 روزه آمریکا شروع خواهد کرد به زدن تمام در واقع نقاط حساسی که از قبل طراحی شده به کمک اسرائیل با همراهی اسرائیل و نهایتا جمهوری اسلامی در یک موقعیت صفر قرار خواهد داد و باخت مطلق، به خاطر اینکه الان در همین شرایط هم جمهوری اسلامی در موقعیت دشواری قرار داره. بله. ممنونم آقایون. مهرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا، و علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. در روزهای گذشته گزارش‌های زیادی از توقف و بازجویی مسافران ایرانی کانادایی در مرز آمریکا منتشر شده. به گزارش روزنامه کانادایی گلوب اند میل، بسیاری از این مسافران هم از ورود به آمریکا منع شدند. گزارش گفته ایرانیان از برخورد تند بعضی ماموران مرزی، از جمله بازداشت‌های طولانی مدت برای بازجویی و همینطور انگشت‌نگاری خبر دادند. عده دیگر هم گفتن چمدان‌هاشون تفتیش و تلفن‌هاشون ضبط شده و ماموران مرزی آمریکا از بعضی مسافران خواستن رمز عبور گوشی‌هاشون رو ارائه بدن. همکارم مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، تمام این گزارش‌ها در حالی که هنوز هیچ فرمان اجرایی مشخصی علیه شهروندان ایرانی تبار در دولت جدید آقای ترامپ دست کم وضع نشده، چه میگن این گزارش‌ها و چقدر منطبق هستند با تجربه شخصی ایرانیان یا ایرانیان کانادایی هایی که سعی کردن وارد خاک ایالات متحده بشن؟ فرداد، میشه گفتش که این اتفاقات پیامد یکی از اولین فرمان‌های اجرایی هستش که دونالد ترامپ بعد از شروع دور دوم ریاست جمهوری خودش در همون روز 20 ژانویه امضا کرد که خواسته بود و فرمان داده بود که کسانی که میخوان وارد آمریکا بشن به دقت بررسی بشن. در ادامه اون و در پیامد اون کش پتل هم ماه گذشته در یک جلسه اعلام کرد که کسانی که از طرف کانادا دارن وارد آمریکا میشن باید به دقت بررسی بشن و خب طبیعی هستش که در میان کسانی که قرار هستش به آمریکا برن کشورهایی که حالا برای آمریکا یک کمی هم سوال برانگیز هستن مثل سوریه، ایران، افغانستان، اینها کشورهایی هستن که کسانی که در پاسپورتشون خورده مثلا متولد ایران احتمالاً برای اونها مشکلات بیشتری به وجود میاد. شاهدای عینی هم همین رو به من گفته بودن و تجربه‌های دوستان و کسانی که نزدیک خود من هم هستن نشون داده بود که در تاریخ 20 ژانویه به بعد این اتفاق بسیار پرتعداد افتاده و کسانی که حالا مثلا هفته قبل از شروع دوره دوم ریاست جمهوری دونالد ترامپ به آمریکا رفته بودن، هفته بعد با مشکلات طولانی مواجه شدن، سوال و جواب‌های طولانی مجبور شدن پس بدن و در نهایت هم کارت مثلا پایان خدمت یکی از مدارک ضروری بوده که باید حتما ارائه می‌کردن اگر این افراد در سپاه پاسداران خدمت کرده باشند که مشکل دوچندان هم خواهد شد، چرا که هم در کانادا هم در آمریکا سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی هم قرار داره. حتی گفته شده که بعد از همون فرمان اجرایی که 20 ژانویه امضا شده، گفته شده که برای این کشورها باید ترافل بن یا منع سفر هم در نظر گرفته بشن. همون کشورهایی که گفتم، باز افغانستان، ایران، سوریه، یمن، اینها کشورهایی هستن که آمریکا مد نظرش هست که ممکن هست اقدامات تروریستی هم انجام بدن شهروندانش. اما ایرانی کانادایی ها حالا از وکلای خودشون خواستن که از دولت کانادا بخواد که در واقع اقدامات پیشگیرانه انجام بده، اینطور که در همین گزارش هم اومده بود از دولت کانادا بخوان که پرواکتیو باشه و بتونه قبل از اینکه مشکلات بیشتری برای ایرانی کانادایی ها یا افغانستانی کانادایی ها پیش بیاد بتونن جلوی این مشکلات رو بگیرن و تاکید بکنن که شهروندان یک کشور باید به صورت مساوی باهاشون برخورد بشه، حالا چه در هر کشوری دنیا آمده باشن. در نمونه هایی که موجود بود حتی کسی بوده که به سن سربازی نرسیده بوده، بعدش از ایران که خارج شده اصلا سن سربازیش نرسیده بوده و بعد از اینکه می‌خواسته وارد که در کجا خدمت سربازی رفته، یا به هر حال موارد مشابهی که نشون میده بسیار سختگیرانه برای ایرانی ها دارن عمل میکنن. حالا منم از وزارت امور خارجه کانادا خواستم تا در مورد این موضوع پاسخ بدن که گفتن تا فردا بعد از ظهر جوابی خواهند داد. فرداد. ممنونم از تو مهسا مرتضوی، خبرنگارمون از تورنتوی سرد و برفی.
دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا به اعضای کابینه و نزدیکانش گفته ایلان ماسک متحد میلیاردرش به زودی از نقش دولتیش کناره‌گیری میکنه. به گزارش پولیتیکو این تصمیم که با توافق ترامپ و ماسک در روزهای اخیر گرفته شده در حالیه که ماسک مسئول کاهش بودجه دولتی و انحلال برخی از سازمان‌های آمریکایی شده. 3 منبع نزدیک به ترامپ این خبر رو تایید کردند، اما کاخ سفید و تیم ماسک هنوز واکنشی نشون ندادن. همکارم اردوان روزبه از مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. اردوان، آیا این پایان ماحصل ترامپ و ماسک است یا پایان مأموریت آقای ماسک؟ این مدیر پرحاشیه دونالد ترامپ که پیش از انتخابات هم نقدهای بسیار زیادی در ارتباط با نوع رابطه‌اش، نوع رفتاری که داشت و جنجال کرده بود در ارتباط با اتحادیه اروپا، در ارتباط با دولت‌های غیر آمریکایی و کسانی از این دست، حالا به نظر میرسه که در یک مرحله خاص‌تر رسیده. اداره بهره‌وری دولت یا موسوم به داج در واقع سازمانی است که ایلان ماسک به طور کارمند غیر رسمی، یعنی در واقع بهش میگن اصطلاحاً کارمند ویژه دولت شد که تا این سازمان رو راه اندازی کنه. ماسک در ابتدای آغاز کارش وعده کرده بود در ظرف 130 روز دست کم 1 میلیارد دلار پول رو برای دولت آمریکا صرفه‌جویی خواهد کرد. خب این عدد واقعیت اینه که بزرگی هستش وقتی بدونیم که دولت ایالات متحده آمریکا حدود 100 میلیارد دلار قرض در واقع بدهی داره. این عدد 1% میتونه عدد بزرگی باشه که مورد توجه بسیاری قرار گرفت. اما سیاست ماسک در ارتباط با حذف بخش از سازمان‌های فدرال نظیر سازمانی که کمک‌های بین‌المللی آمریکا رو موسوم USAID رو انجام میداد یا بخشی از در واقع کاهش نیروهای انسانی در سازمان‌های مختلف و وزارتخونه‌ها، خب یک اعتراض گسترده‌ای رو به وجود آورد، به حدی که بعضی از سناتورهای جمهوری‌خواه هم اذعان می‌کنن که در برنامه‌هایی که از الان برای برنامه‌های 26 انتخابات سال 26 دارن بسیاری از حاضرین شکایت داشتن و یا به نوعی اعتراض کردن از عملکرد ماسک. اما واقعیت اینه که باید بدونیم آیا ماسک واقعا خودش داره میره یا در شرایط قرار گرفته. پیش از این وعده شده بود ماسک در ظرف 130 روز 1 بیلیون دلار صرفه‌جویی خواهد کرد، اما اگر قرار باشه که این روزها رفتنی باشه به نظر میرسه که نرسیده به اون 130 روز، یعنی در واقع این حدوداً 2 ماه دیگه وقت بود و اگر الان بره خب به تبع زودتر داره میره. آیا این تحت فشار هستش که جامعه میاره؟ میتونیم بگیم هم بله هم خیر. اگرچه آقای ترامپ داره میگه که ماسک یک مدیر بسیار لایقه، اما حق داره از سازمان دولتی بره بیرون، برای اینکه اون یک سازمان خیلی گسترده‌ای رو داره اداره میکنه. پیش از اینها بعد از اعتراضات مردمی در خیابان‌ها و همچنین اعتراضی که به رفتار ماسک نسبت به اخراج‌ها شده بود، میدونیم که بسیاری از خودروهای تسلا در شرایط مختلف با آتش کشیده شد و همچنین در 3 ماهه اول سال جاری 30% فروش تسلا در دنیا کاهش پیدا کرده بود و این باعث شد که دست کم 2% از در واقع سهام تسلا کاهش پیدا کنه. اما به محض اینکه این خبر منتشر شد 5% رشد سهام در تسلا داشتیم و بسیار از پیمانکاران دولتی که با یک محاق بزرگ روبرو بودن، یعنی مسئله کاهش بودجه ها، مسئله نحوه عملکرد آقای ماسک در ارتباط با کاهش هزینه ها و بهره‌وری، یک باره سهام اونها هم افزایش پیدا کرد با این چنین خبری. باید در نظر داشته باشیم سال 2026 هم انتخابات میان دوره‌ای مجلس آمریکا در راهه و بسیار از جمهوری‌خواهان هم بر این باور هستند که باید نگران رفتارهایی باشند که در دولت ترامپ داره اتفاق میفته که یکی از جنجالی ترین در واقع آدم‌های این دولت خود ایلان ماسک هستش. یادمون باشه در سه‌شنبه هم در انتخابات ویسکانسین یک قاضی ارشد این ایالت به رغم هزینه‌های بسیار زیادی که خود ماسک برای انتخاب رقیب اون که یک جمهوری‌خواه بود کرده بود، این قاضی برنده شد و حالا بسیاری از تحلیلگران از جمله در پولیتیکو بر این باور هستن که این یه نشانه و این پاس خیلی مهمه برای آقای ترامپ که اگر عملکردش رو نتونه به نحوی به سمتی ببره که مردم رضایت داشته باشن، ممکنه که خیلی از اتفاقا در سال آینده به رغم تلاش‌های آقای ترامپ بیفته. ممنونم از تو اردوان روزبه، خبرنگارمون از مقابل کاخ سفید. و ما
و به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. اجازه بدید برنامه رو هم با همین تصاویر زنده از بیرون کاخ سفید به پایان ببریم، جایی که تا کمتر از یک ساعت دیگر دونالد ترامپ قرار هست موج جدیدی از تعرفه‌های تجاری به خصوص علیه کشورهای مثل کشورهای عضو اتحادیه اروپا وضع بکنه. این برنامه رو کمی دیرتر در یوتیوب ایران اینترنشنال میتونید دوباره ببینید.